دلم تنگ شده بود، اینقدر پنج تا دیگه اصلا نمیشه، خودم باید بریم پیشه. اون اصلا نمیاد پیش ما. من این لباس رو دیدم دیگه واقعا از خود بی خود شد و برام یقین شد که زینب متوجه این قضیه شده بود و بیماری که پیدا کرده بود یک ماه کامل به خاطر همین قضیه بود که به چشم دیده بود، انگار بهش الهام شده بود که قضیه اتفاق میفته. من دیدم که جنازه بابام آوردن اینجا، چشمش اینجا، پوستش کنده شده، صورتش سبز شده بود. این سختی هایی که ما به قولی متحمل میشیم در قبال سختی هایی که ائمه اطهار کشیدن و حضرت زینب سلام الله علیها و حضرت رقیه سلام الله علیها و اهل بیت در اون واقعه کربلا و عاشورا کشیدن، خب در قبال اونها هیچ نیست و نمیتونیم ما بخوایم خودمون رو با اونها مقایسه بکنیم و ابراز ناراحتی و نگرانی داشته باشیم. وقتی اون صحنه ها رو آدم توی ذهنش میاره دیگه واقعا خجالت میشه از خودش که بخواد ادعایی داشته باشه یا ابراز ناراحتی بکنه. وقتی میومد مرخصی دووم نمی آورد، همش بیقرار بود، بیتابی میکرد، بهش میگفتم چرا اینجوری، میگفت که ممکنه ناراحت هم بشی اما دوست ندارم اینجا بمونم، دلم برای حضرت زینب تنگ شده، دوست دارم زودتر برگردم، نمیتونم طاقت بیارم اینجا. وابستگی عجیبی به حرم حضرت زینب و حضرت رقیه سلام الله علیها داشتن. ایشون واقعا عاشق کارشون بودن، اون حس مسئولیتی که داشتند و اون جرأت و جسارتی که داشتند، همیشه سعی میکردن کارشون رو به نحو احسن انجام بدن، به بهترین نوع و بتونن در صحت و سقم کامل اخبار رو منتقل بکنن. علاقه عجیبی به کارشون داشتن، همیشه اینو یادآور میشدن که اگر بخوایم تو کارتون موفق باشین باید عاشق کارتون باشین و همینطور به همکاران و همراهانتون عشق بورزید که بتونید کارتون رو به نحو احسن انجام بدید. خدمتتون عرض کنم که ما همکنون در خط مقدم منطقه بنیان در حلب جدید هستیم. همیشه راجع به شهید و شهادت و اینها صحبت میکردن و هر موقع ما ابراز ناراحتی و نگرانی داشتیم بیان میکن کنون صبر باید بر این داخل که پرگل شود کوچه ها باخا، یا اون بیت شعری که میگفت شهدا در قهقه مستانشان و در شادی وصلشان اندرب به میور زغونن، این رو مثلا با خودش زمزمه میکرد و این رو در آخرین تماسی که با هم داشتیم دقیقا یک روز قبل از شهادتشون داخل خط مقدم بودن، از اونجا تماس گرفتن و حال عجیبی داشتن، بلند بلند میخندیدن، خیلی شاد بودن و صدای توپ و تانک و گلوله و اینها همه میومد و یه جوری من وحشت زده گفتم اونجا چه خبره، کجا هستی؟ گفت داخل خط مقدم هستم. ببین این عظمت و شکوه و اقتدار مدافعین رو، ببین با چه عظمتی دارن مقابله میکنن با به اصطلاح این محاربین. و خیلی شاد بود و بلند بلند میخندید که یعنی برای من سابقه نداشتین خنده ایشون. و دقیقا همین بیت شعر توی ذهنم نقش بست، همون لحظه صدای خنده هاشون رو که میشنیدم دقیقا همین توی ذهنم اومد و یه جوری دلم لرزید، یه حسی به هم دست داد که این حالت طبیعی نداره. راه
عاشورا رو به رومونه شهادت عمریز آرزومونه. تو سفر آخری که اومدند و رفتند بعد اون زینب خیلی بیقراری میکرد، خیلی اصلا سابقه نداشت، اینقدر بیقرار شده بود و بیتاب که خیلی شدید هم مریض شد. دقیقا 2 هفته این تب 40 درجه داشت، هر جا می بردیم دکتر دارو درمون آزمایش هیچ فایده ای نداشت، اصلا تبش پایین نمی اومد و تشخیص هم نمی دادند که چه مشکلی داریم. تو این فاصله خب تماس که داشتیم با پدرش، این مرتب همش بهانه باباشو می گرفت، همش می گفت منو ببرید پیش بابام یا بگید بابام بیاد. دیگه بعد این دید که اصلا شرایط مهیا نمیشه، دیگه قهر کرده بود، پشت تلفن با باباش صحبت نمیکرد. گام بعدی ارتش سوریه به سمت منصوره خواهد بود. حالا شهید خدایی نیست، اما راه و یادش جاودانه. یه جوری مثلا برنامه‌ریزی شده بود، به من اطلاع ندادن. همون روزی که قرار بود بیان بیان کردن که جایی ندید، مهمون عزیزی داریم، میخواییم بیایم منزل. از بنیاد شهید تماس گرفتن و خب ما موندیم خونه و حالا ذهنم درگیر که مهمانی که قراره بیاد کیه، این مسئولی که اینجا قراره بیاد. یه جورایی حدس میزدم که امکان داره سردار حاج قاسم سلیمانی باشن و وقتی اومدن دیگه یقین شد که واقعا سردار. اصلا باورم نمیشد که ایشون این همه راه رو بلند شده باشن اومده باشن اینجا منزل ما. رو به منطقه طلایه کردم و با اون حالی که خدا اونجا دست داده بود به ما گفتم ای شهدای طلایه، معرفت شما همینقدر این بچه ها 48 ساعت تو گرما و سرما کوبیدن تا به اینجا رسیدن، آیا حقه که ما زیارت نکرده از این منطقه خارجیم بریم شهرمون چی بگیم؟ بگیم که ما لیاقت نداشتیم، ما رو طلایه را ندادن. محسن خزایی خبرگزاری صدا و سیما، حلب، منطقه مدرسه حکمت. محسن خزایی خبرگزاری صدا و سیما، حلب. یعنی بدهی عزت ممکن آدم به هر مرگی بمیره، تموم میشه 10 سال 20 سال عمر کنی، ولی وقتی که شهید میشه دیگه هست دیگه، یعنی یه چیز موندگار شد. ممکنه 50 سال دیگه بیان شهید رسانه خزایی، محسن خزایی.